سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 26 ینور تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. حمایت دادستانی کل از حکم زندان 6 لیدر بدخشان، آنها موسیقی بیگناه نیستند. معاون رئیس ولایت سوغد مسئولین را در مرگ ششگانی‌ها گناهگار کرد. آلمان و امریکا به اوکراین تانک‌های قوی لیاپارد و ابرامز می‌دهند. بیماری سرخچه سبب مرگ کودک 6 ساله تاجیک در روسیه شد. شرح رسمی: حمله‌گان قدم قربان دل به حضور شدند، نه زهرآلود. و اکنون تفصیلات خبرها. دادستانی کل تاجیکستان روز 26 ینور سال 2023 با نشر یک واکنش بار اول پرونده های 6 تن از لیدرهای ولایت مختار کوهستان بدخشان، الفت خانم محمد شایف و برادر او خرسند محمد شایف، مظفر مبارک شایان، فراموز ارگاشف، منوچهر خالق نظروف و خوشروز جمعیف را شر داده و گفت مخالفین سیاسی در اروپا قرار داشته در نشریه‌هایشان آنها را موسیقی بیگناه میپندارند. مرکز مطبوعات دادستانی کل در واکنشش این 6 نفر را اعضا و رهبران گروه جنایتی ولایت مختار کوهستان بدخشان نامیده، از جمله تصدیق کرد که پرونده های محمد شایف و الفت خانم برای جلب و تشکیل اتحاد جنایتی، آدمکشی و سوء قصد به آن، تروریسم، مبلغ گذاری برای غیر قانونی، صاحب شدن و به دیگران دادن لوازمات جنگی و احراق آتشفشان، خیانت به دولت و با زورآوری غصب نمودن حاکمیت یا دعوت عمومی برای زورآوری، تغییر دادن ساخت کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان با استفاده زورآوری، دگرگون کردن ساخت کنستیتوسیونی، ناآرام نمودن وضع سیاسی و اجتماعی، دعوت عمومی برای عمل نمودن فعالیت اکستریمیستی و تشکیل فعالیت تشکیلات اکستریمیستی، مبارک شایان مظفر طالب برای تشکیل اتحاد جنایتی، سوء قصد به آدمکشی، تروریسم و تشکیل فعالیت تشکیلات اکستریمیستی، ارگاشف فراموز ارگاشویچ برای تشکیل اتحاد جنایتی، سوء قصد به آدمکشی، تروریسم و تشکیل فعالیت افراطی، جمعیف خوشروز غلام علیویچ برای تشکیل اتحاد جنایتی، محمد شایف خرسند و خالق نظروف منوچهر صاحب نظرویچ برای تشکیل اتحاد جنایتی و تشکیل فعالیت تشکیل اکستریمیستی در مرافعه‌های پشت درهای بسته ولی با اشتراک ادوکات‌ها بررسی شدند. دادستانی گفت همه این 6 نفر با عیب‌های اعلام گردیده گناهگار دانسته شدند و از روی مجموع جنایت‌های صادر کردهشان ارگاشف و مبارک شایان هر کدام به 29 سال زندان، محمد شایف به 20 سال زندان، خالق نظروف و محمد شایف هر کدام به 16 سال و جمعیف به 8 سال زندان محکوم شدند. دادستانی کل گفت این واکنش در پی تحلیل مقاله‌های به عقیده‌اش اغوا‌انگیز است که از طرف مخالفان سیاسی در کشورهای اروپا قرار داشته در رسانه‌های خبری با مقصد خلل‌دار نمودن ساخت کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان و ثبات و امنیت ملی نشر شده، الفت خانم محمد شایف و فراموز ارگاش و دیگران را در نشریه‌هایشان آنها را موسیقی بیگناه میپندارند. این در حالی است که سازمان‌های بین المللی حامی حقوق این 6 فعال پامیری و باز 10 تن دیگر از بدخشانی‌های دستگیر شده را قربان تعقیب این اقلیت قومی و دینی از جانب مقامات قدرتی تاجیکستان می‌شمارند و آزادی آنها را از دوشنبه طلب دارند. بنا به اطلاع دریافتی، نشر واکنش دادستانی کل تاجیکستان در حالی است که سازمان‌های بین المللی حامی حقوق پرونده‌های چندی از فعالان پامیری را برای ارسال به شورای حقوق انسان و دیگر نهادهای سازمان ملل آماده کردند. یادآور می‌شود ماه سال 2022 مقامات تاجیکستان موج نو اعتراض‌ها در ولایت مختار کوهستان بدخشان را با استفاده از نیروهای ویژه و سلاح‌های جنگی سرکوب کردند. در جریان سرکوب اعتراض‌ها بیش از 30 نفر کشته و حدود 200 تن دیگر دستگیر شدند. تا امروز تقریباً 100 نفر این دستگیر شدگان به سالهای طولانی زندان، از جمله دست کم 5 نفر از آزادگان ولایت مختار کوهستان بدخشان با شمول جنرال خولباش و طالب ایانبکوف با یک پسرش به حبس عمرباد محکوم شدند. زینوره عظیمی معاون رئیس ولایت سوغد در یک جلسه که 25 ینور سال 2023 با اشتراک مسئولین کار با زنان و اویله ولایت برگزار گردید
به قضیه فوت ششگونیک در تولدخانه ولایت سوخت توجه کرده گفته است که آنها از بی‌مسئولیتی و خنک نظری مسئولین امین نهادهای دخلدار ولایت از جمله دختران فوتیدند. او از همکاری زیچ نداشتن مقامات ولایت اظهار نگرانی کرده گفته است در رابطه با فوت ششگونیک مسئولین ساحه در همکاری برای پیشگیری علتهای نامطلوب کار نکردند. اگر مشکلات عادی سر وقت به گوش مسئولین مقامات می رسید پس حل می گردید، اما امروز وضع دیگرگون است، گفت او. در نواری که از این نشست دسترسی از پلیوز گردید دیده می شود که زینورا عظیمی در جلسه سبب‌های افزایش کردارهای نامطلوب را از سهلنگاری بعضی از کارمندان بخش کار با زنها می داند. رهبران برخی از ساختارها هنگام اجرای وظیفه مسئولیت خود را احساس نمی کنند و این باعث زیاد شدن علتهای نامطلوب و بیشتر به قید گرفتن رقم‌های آماری جنایت صادرکنی و مشکلات می گردد. نارسایی کادرها، نبودن شخصان مسئول ساحه باعث بیشتر شدن کردارهای نامطلوب می گردد. افزوده زینورا عظیمی گفته شد که محض از بی‌مسئولیتی در سال 2022 سه علت فوت مادران هنگام تولد در نویه باباجان غفوروف به قید گرفته شد که این نشان داد نسبت به همین دوره سال 2021 زیاد است. سال 2022 در ولایت سوخت 12 زن هنگام تولد فوتیدند که این نسبت به سال 2021 در عموم کمتر بوده است. یادآور می‌شویم که در تولدخانه ولایت سوخت صحنه دامی ینور ششگانیک به دنیا آمد و پس از یک روز همه آنها فوتیدند. این اولین حالت تولد ششگانیک‌ها در کشور بود و خیلی پرسر و صدا شد. دکتران و مسئولان وزارت تندرستی سبب مرگ ششگانیک را وزن کم و نارسی تولد شدن آنها عنوان کرد، اما نزدیکان ششگانیک فوتیده عامل درگذشت نوزادان را سلنگاری دکتران گفتند. پس از 8 روز این حادثه رهبر بیمارخانه نوری دودوبایو را به نفقه گسیل کردند، اما تا حال مسئله فوت ششگانیک چون مشکل داغ در بخش تندرستی کشور بحث برانگیز است. صدر اعظم آلمان اولاف شولز روز 25 ینور سال 2023 در روز زادروز پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی ضمن برآمد خود در بوندستاگ اعلان نمود که کشورش 14 تانک لیوپارد خود را به اوکراین میفرستد و همزمان به دیگر کشورها نیز اجازت دادن تانک‌های ساخت آلمانی را میدهد. او افزود که این تصمیم گرفته ما برای پشتیبانی از اوکراین و تا حد موافق امکانات ماست. تا این دم آلمان از ارسال تانک‌های خود به اوکراین خودداری می‌نمود و حتی به دیگر کشورها هم اجازت نداده بود که تانک‌های ساخت آلمانی را به اوکراین می‌دهند. این خودداری و ممنوعیت آلمان خیلی ها را هم در اوکراین و هم در کشورهای غرب به غضب آورده بود. حتی کار تا به جای رسید که پولش و فنلاندیا به طور نیم رسمی اعلان نمودند که اگر آلمان اجازت هم ندهد آنها تانک‌های ساخت آلمان مخصوصا تانک‌های معروف لیوپارد را با اوکراین خواهند فرستاد. ABC نیوز با تکیه به منابع خود می نویسد که در عموم 12 کشور اروپایی تایید کردند که در صورت از جانب آلمان جواب مثبت گرفتند آماده‌اند که تانک‌های لیوپارد خود را به اوکراین بفرستند. در همین حال بلومبرگ از سخنرانی اولاف شولز اقتباس آورده می نویسد که آلمان و متحدانش در مدت 3 ماه دست کم 112 لیوپارد به اوکراین خواهند فرستاد که با این مقدار تانک 2 بتالون را تشکیل می‌دهند. همزمان شولز وعده داد که در برابر فرستادن تانک‌های خود طرز استفاده آن را به نظامی‌های اوکراین آموزش خواهند داد و اینچنین در آینده آنها را تعمیر و با تیر و موشک تامین خواهند نمود. همزمان رئیس جمهور آمریکا جو بایدن نیز روز 25 ینور سال 2023 خبر داد که در آینده نزدیک آمریکا به اوکراین 31 تانک ابرامس را ارسال می‌کند. بایدن به صدر اعظم آلمان برای تحویل تانک‌های لیوپارد عرض سپاس نموده و افزود که روسیه گمان کرد که با این جنگ ما را از هم میپاشد ولی ما از پیشتر دیده یکتنیم. اینچنین شرکت ترکی بایکر که به استحصال هواپیماهای مشهور بدون سرنشین بایرقتر مشغول است باز 2 عدد طیاره‌های بی سرنشین ضربه‌زن نوی بایرقتر TB2 خود را به اوکراین توفه نمود. بار اول این شرکت ترکی ماه سال 2022 2 عدد هواپیماهای بی سرنشین ضربه‌زن خود را به طور رایگان به اوکراین فرستاده بود. روسیه 24 فوریه سال 2022 با بهانه حمایت از اهالی روزبان دنباس به خاک اوکراین حمله آورده
در ماه‌های اول قسمت‌های بزرگی از قلمرو این کشور را اشغال کرد، ولی به تدریج تناسب نیروها در جبهه جنگ تغییر یافت و ارتش اوکراین توانست علاقه تا پایان سال 2022 تقریباً 40% قلمروهای از سوی روسیه اشغال شده را آزاد کند. باور می رود که با دست آوردن تانک‌های زمانوی ساخت آلمان و امریکا به ارتش اوکراین امکان می دهد که برتریش را در جبهه‌های جنگ بازم قوی‌تر گرداند. مرکز مطبوعات وزارت تندرستی تاجیکستان روز 26 ینور سال 2023 در صحیفه‌اش در فیسبوک بار اول قضیه بعد استعمال قروتاب به بیمارستان افتادن یک بار 48 ساکن دیه چگم نویه شمس‌الدین شاهین را شرح داده و گفت حملگران آوازخوان مشهور قدم قربان زهرآلود نشدند، بلکه تنها استعمال اسید زیاد روغن زرد در قروتاب باعث دلبه‌حضوری شهروندان گردیده است. در اطلاع وزارت گفته می شود که ساعت 8 صبح 24 ینور سال 2023 در دهه چگم نو جماعت دیوت چگم نویه شمس‌الدین شاهین ولایت ختلان ساعت 8 صبح پس از استعمال خوراک قروتاب 48 نفر ساکنان دهه مذکور در خود دلبه‌حضوری است نمودند. در نتیجه اندیشیدن تدبیرهای ضروری 24 نفر آنها در بیمارخانه سرایتی شهر کولوب و 24 نفر دیگرشان در بیمارخانه جماعت دیوت مذکور بستری گردیدند. وزارت می افزاید هنگام وارد شدن بیماران به بیمارخانه ها حالت بیماران نسبتا قناعت بخش ارزیابی گردیده، در میان آنها خوشبختانه بیماران وزنی نبود. نوابسته به این طبق سپارش وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی مملکت سرمتخصصان ساوی وزارت از شهر دوشنبه به ناحیه مذکور سفربر کرده شدند. خوشبختانه نتیجه تحلیل‌های آموزشگاهی نشان دادند که شهروندان به یگان حالت زهرآلودشوی مبتلا نشدند. تنها استعمال اسید زیاد روغن زرد در قروتاب باعث دلبه‌حضوری شهروندان گردیده است. وزارت همچنین ذکر کرده است که بیماران یک شبانه روز در بیمارخانه ها تحت نظارت طبیبان قرار گرفته سانه 25 ینور در حالت قناعت بخش به خانه‌هایشان رخصت داده شدند و حالا تحت نظارت طبیبان اولیوی قرار دارند. بیماری سرخچه سبب مرگ یک کودک 6 ساله تاجیک در ولایت لنینگراد روسیه شده است. این کودک را شام 25 ینور سال 2023 در حالت وزنین از شهرک زاپولیه به بیمارستان کودکانه شهر ویبورگ آوردند. گفته می شود این کودک را عمه‌هایش 3 روز از شمال خوردگی تبابت کردند و 3 روز دیگر طبیبان بیمارستان محلی از سرخچه. شبکه محلی با تکیه به معلومات پلیس خبر داد که این کودک 6 ساله همراه والدانش ماه فوریه سال 2022 به روسیه آمده است. والدانش مقصد آمدن خود را گرفتن شهروندی روسیه نشان داده بودند، اما مادرش که 41 سال دارد بعد چندی به تاجیکستان برگشته است و کودک تحت نگاهبینی دو عمه‌اش قرار داشت که یکیش 43 ساله بوده و دومیش 34 ساله داشته است. روز 20 ینور احوال سلامتی کودک بد و تبش بلند شده است. عمه‌هایش با این گمان که او شمال خورده است کودک را چند روز دارو و دوای ضد تب بلند دادند، ولی دارو فایده نکرد و تبش پست نشد. روز 23 ینور عمه‌هایش کودک را به نقطه فلشری و اکوشری واقع در شهرک همسایه پولیانی بردند. طبیبان بیماری او را سرخچه برآورده برای طبابتش چند دارو نوشتند، ولی روز 25 ینور احوال کودک وزنی شده است و عمه‌اش ساعت 14:25 به یاری تاجیلی زنگ زده است. از بس که انتظاری یاری تاجیلی چند ساعت طول کشیده است، عمه کودک بی‌طاقت شده خودش کودک را گرفته ساعت 18:30 یعنی 4 ساعت بعد زنگش به یاری تاجیلی به بیمارستان شهر ویبورگ آورده است. در اینجا طبیبان تلاش کردند که طفل تاجیک را از چنگ مرگ نجات دهند، ولی به نتیجه ساعت 19:30 کودک در روی دستان طبیبان جان داد. حالا کمیته تندرستی ولایت لنینگراد به تفتیش این قضیه آغاز کرده است. مواد جمع شده را برای تحقیق همچنین به کمیته تفتیشات سپردند. جسد کودک را برای تشخیص و سبب مرگش به مرگ فرستادند. شرکت هواپیمایی سامان ایر روز 26 ینور سال 2023 خبر داد که پروازها را به پایتخت جمهوری اسلامی ایران شهر تهران راه اندازی می نماید. طور انتظار می رود پرواز نخستین در این سمت سانه 31 ینور سال 2023 اجرا خواهد شد. وقت پرواز از دوشنبه 17:30 و از تهران 20:20 به وقت محلی می باشد. خدمات مطبوعات شرکت خبر داد که
طبق جدول مقرر شده از سنه 2 فوریه پروازها از دوشنبه به تهران منتظم هفته یک مرتبه روزهای جمعه انجام داده می شود. پرواز از دوشنبه ساعت 14:30 از تهران ساعت 17:20 به وقت محلی معین شده است. طول پرواز از دوشنبه به تهران 2 ساعت و 50 دقیقه، در سمت برگشت 2 ساعت و 20 دقیقه را تشکیل می دهد. پروازها توسط هواپیماهای بوئینگ 737-800 و 900 انجام داده می شوند. شرکت هواپیمایی ساموینر از سال 2008 در بازار بین المللی انتقالات هوایی فعالیت داشته عضو اساسیاسیون بین المللی نقلیات هوایی می باشد. پارک شرکت از هواپیماهای نو بوئینگ 737-800 و 737-900 عبارت است. ساموینر در حال حاضر از تاجیکستان به آلمان، امارات متحده عرب، ترکیه، چین، هندوستان، ایران، روسیه، قزاقستان و ازبکستان پروازهای منتظم انجام می‌دهد. هواپیماهای ساموینر همچنین بین دوشنبه و خوجند نیز پرواز می‌کنند. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 26 ینور سال 2023 از آشکار شدن یک حالت غیر عادی قلابی با استفاده از نام یک فوند خیریه خبر داد. بنا به اطلاع نشر شده به شعبه وزارت کارهای داخلی 2 در ناحیه سینو با عریضه زن 40 ساله ساکن ناحیه یووان مراجعت نموده است که ماه یولی سال 2022 زن 36 ساله ساکن ناحیه جامی با روی فریب به باوریش در آمده خودش را همچون کارمند فوند خیریوی معرفی نموده از او 91,000 سومانی گرفته وعده داده است که در اساس حجت‌های معیوبی او را در حدود شهر دوشنبه با منزل استقامتی 2 اجرگی تامین می‌کند، اما تا حال وعده‌اش را اجرا نکرده مبلغ گرفته‌اش را برنگردانیده است. اوید به این حادثه تفتیشات ادامه دارد. جزئیات دیگر این حالت مردم فریبی هنوز دسترس نیست. خود زن بازداشت شده هم برای شرح قضیه دسترس نیست. وقت‌های آخر در تاجیکستان موردهای قلابی افزایش یافته است. بنا به آمار وزارت کارهای داخلی در نیمه اول سال 2022 در جمهوری 1144 حالت قلابی و نیمه اول سال گذشته 1481 مورد قلابی ثبت شده است. ولی شماره واقعی حالت‌های قلابی خیلی بیشتر است، چون که بسیاری از قربانیان قلابان به مقامات مراجعت نمی‌کنند. آبانبار قیراقم در شمال تاجیکستان که آن را بحر تاجیک نیز نام می‌برند بر اثر سردی‌های 2 هفته اخیر یخ بسته است. بار آخر این آبانبار 15 سال پیش یخ بسته بود. شبکه تلویزیونی میر 24 با نشر نوارو از ساحل بحر تاجیک گفت معمولا در این فصل سال ساحل آبانبار قیراقم را موجان می‌شستند، ولی حالا در این ساحل پای بر روی یخ می‌گذارد. حرارت هوا در ساحل آبانبار 5 درجه سرد بوده شمال سخت می‌وزد. یخ بستن آب و کول و دریاها که برای تاجیکستان حادثه نادر است، بسیاری ها را برای تماشای آن و حتی برای یخمال بازی به بیرون می‌برد. کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان با نشر چند عکس خبر داد که کارمندانش مخصوص به ساحل بحر تاجیک رفته کارهای فهماندهی گذرانیدند. نجات بخشان به ساکنان فهماندند که کدام قاعده‌های بی‌خطری را باید رعایت کنند، در صورت شکستن یخ باید چه کار کرد و اگر غرق شدن کسی را دیدند چه عمل‌هایی را باید انجام دهند. در کمیته حالت‌های فوق‌العاده می‌گویند که این تدبیرها بی اساس نیست، زیرا در تاجیکستان قبط یخ و کول و دریاها عادتاً خیلی تنک است و وزن آدم را برداشت نمی‌تواند و از این رو می‌تواند بشکند و سببگار حادثه ناخوش حتی مرگ آدم می‌شود. امیده یوسفی سخنگوی کمیته حالت‌های فوق‌العاده از جمله یادآور شده است که اخیراً در ناحیه ایسور یک دختر نابالغ از دهه گچک بر اثر شکستن یخ دریای خونقو غرق شد و در دهه غرابدر ناحیه مومن‌آباد 3 کودک از 4 تا 5 ساله هنگام یخمال بازی در بالای حوض یخبسته این دهه بر اثر شکستن یخ غرق شده به هلاکت رسیدند. در تاجیکستان از 2 ینور سردی‌های از سال 2008 به این طرف به سابقه افرماست. این سردی‌ها باعث شد که تعطیل زمستانه را در مکتب‌ها 2 مرتبه تمدید کنند. خوانندگان که میبایست 11 ینور به درس برمیگشتند تنها 20 ینور توانستند به مکتب بروند. هواشناسان میگویند سردی‌ها در تاجیکستان سبکتر شدند، ولی تا حال پا بر جا باقی میمانند. بنا به پیشبینی هواشناسان هوا در این جمهوری تنها در پایان ماه ینور نسبتاً ملایم‌تر خواهد شد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور
به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان، خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bamdad.com. خوش باشید.